سلام، عرض ادب احترام دوستان. اگر صدا و تصویر من رو دارید لطفاً برام بنویسید، مخصوصا بچه‌ای که خارج از کشور هستن برام بنویسید که بسیار متوجه بشم که الان کیفیت مطلوبه یا نه. سلام، عرض ادب احترام خدمت همه دوستانی که الان در چت باکس هستن، خیلی مخلصیم. صدا بچه ها نوشتن عالی، تصویرم بچه ها یه تاییدیه به من بدید. تصویر رو به چه صورته؟ به صورت HD هستش یا نه؟ اگر هستش ما به صورت رسمی شروع کنیم کار رو و بریم سراغ داستانهایی که امشب داریم. داستانهای جذابی هستن و میگم چرا برنامه عوض شد. اون سینه برنامه‌ای که چیده بودیم لحظات آخر بنا به پیشنهاد یکی از دوستان عوض شدش و ما مجبور شدیم که به نحوه دیگری برنامه امشب رو ببریم که حالا سورپرایز هم هست. البته برنامه‌های دیگه ای هم داشتیم که متاسفانه نتونستیم اون رو اجرا کنیم. چرا؟ چون ظاهرا اینترنت باز شده و اینترنت که باز شده پهنای باند کند شده، چون همه هجوم آوردن به سمت اینترنت و پهنای باند محدوده و در حال حاضر کشش ظاهرا نداره. پینگا بسیار پایینه و لایو هم به پینگ خیلی خیلی حساسه. ما دو بار باید دور بزنیم فایروال، یه بار با DNS رو بشکنیم، یه بار هم باید خود پروکسی رو به قولی دور بزنیم و همین خودش پینگ رو پایین میاره. من داخل گروه تلگرام اعلام کنم که لایو شروع شد. بسیار عالی. خب آره خیره. خب دوستان، خیلی خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. بذارید از ابتدا استارت ریکوردینگ هم بزنم برای بچه‌ای که داخل آپارات هستن، بتونم فردا برای بچه‌های آپارات ببینم ویدیو رو. اوکی، مجبورم 24 فیلم بر ثانیه ضبط کنم که دیگه کاری که دستمون فعلا همین برمیاد دیگه، کاریش نمیتونم بکنم. دوست داشتم بهتر باشه ولی خب 24 فیلم بر ثانیه، من 60 فیلم بر ثانیه ضبط می‌کردم. یعنی تمام برنامه‌ام از ابتدایی که شروع کردیم بجز یکی دو تا ویدیو اول که 30 فیلم بر ثانیه بود اومدیم و 60 فیلم بر ثانیه کردیم داستان رو، ویدیوها رو و سعی کردیم که کیفیت در حد به قولی جهانی باشه. ولی الان دارم 24 فریم بر ثانیه ضبطش میکنم که بچه‌ها بتونن دسترسی داشته باشن و ببینن. همینم تازه بعضی جا بارگذاری میکنم روی 240 360 144p دیگه. چی بکنیم دیگه؟ خب اینم استارت ریکوردینگ. بسم الله الرحمن الرحیم. برنامه امشب ما بنا به اتفاقاتی که افتاد تغییر کرد. ما دو تا برنامه به اصطلاح پیدا کرده بودیم، بسیار وایرال شده بودن در یوتیوب، فضای یوتیوب جهانی. یکیشون نزدیک 2 میلیون ویو گرفته بود با کلی کامنت مثبت و یعنی کامنتی که قابل ارزیابی بودش، کامنت فیک نبود. و دیگری هم باز یک ویدیویی بود از یک پسر نوجوان که اون هم باز مشابه ویدیو اولی بازدید بالایی گرفته بود. دوتا کانال به اصطلاح پر اعضایی بودن، پر عضوی بودن و ما گفتیم که خوبه دیگه، ما دیگه چی میخوایم، همینا رو ما میخوایم دیگه. و در رابطه با چی بود؟ در رابطه با آینده دونالد ترامپ. تجربه نزدیک به مرگ و شروع کردیم به اصطلاح در رابطه باش تحقیق کردن تا اینکه یکی از دوستان به اسم آقای دکتر محمد نظری، ایشون سان فرانسیسکو زندگی میکنه و خیلی به برنامه ما لطف داره و همیشه کمک من هستن. ایشون به من گفتن که شایان این تجربه من احساس میکنم یه جای کارش میلنگه.
من چون هنوز کامل مطالعهش نکرده بودم، فقط مطالعه اجمالی داشتم در رابطه باهاش، یه سری نکات رو گفت. من دقیق تر که شدم خودم 500 تا نکته در آوردم، دیدم که نه، تجربه قابل اتکا نیستش. یعنی تجربه میخوره زایده افکار نویسنده باشه تا اینکه یک تجربه نزدیکی به مرگ باشه. این خب برای ما جالب شد. بعد از ظهر کلا وقت گذاشتیم روش و متوجه شدیم که آقا کلا تجربه نیستش، بر اساس هوش مصنوعی داستان ساخته شده. یعنی فاکتورهایی که مد نظرمون بود رو با هم دیگه جمع بندی کردیم، دیدیم داستان هوش مصنوعیه. بعد متوجه شدیم، رفتیم حالا بیشتر میرفتیم جلوتر ببینیم داستان چیه، چرا باید یک تجربه نزدیک به مرگ به صورت هوش مصنوعی بیاد و بیان بشه. بعد متوجه شدیم که آقا اصلا الان حدود 3-4 ماهه، دقیقا زمانی که ما اینترنتمون قطع بوده، در ایالات متحده مخصوصا کانال های بسیار زیادی ساخته شدن در حوزه NDE، تجربه نزدیک به مرگ، و بر اساس هوش مصنوعی دارن داستان ها رو میسازن و اکثرا هم در رابطه با شخصیت ترامپه. یعنی قشنگ مشخصه یه پروژه است تا حالا یا این شخص رو بیان بکوبنش، یا اینکه در مدحش مثلا میان یک تجربه نزدیک به مرگی رو شروع میکنن حالا تعریف کردن و اینا. بعد متوجه شدم داخل ایران هم همچین کانالایی هستش، یعنی در فضای فارسی زبان هم یه سری کانال اومده با هوش مصنوعی جنریت داره میشه داستاناش و فضا خیلی خطرناک شده و ازتون خواهش میکنم این تجربه نزدیکی به مرگ از منابعی که به اصطلاح خودتون میدونید دیگه کیا هستن الان بچه‌هایی که دارن میرن و این تجربه رو ضبط میکنن، مثلا هم مجموعه خودتون دیگه شاهدین دیگه، ما کل ایران رو حداقل توی 1 سال اخیر 2 بار چرخیدیم برای ضبط این برنامه ها. خب و سعی کنید از این کانال ها بیایید و این تجارب رو ببینید. مثلا کانال خانم صبا فرینج کانال قابل اتکایی هستش، خیلی خانم صبا روی تجارب حساسن. یا مثلا کانال آقا حمید، کانال پس از مرگ، ایشون هم خیلی حساسن روی نحوه روایت، نحوه ادا کردن کلمات، روی خود تجارب خیلی خیلی حساسن. و اصلا ما گروه هم داریم با هم دیگه معمولا هم فکری میکنیم، درست رقیب هستیم ولی کاملا در یک فضای دوستانه داریم کار پیش میبریم. کانالی که من حداقل قبولشون دارم همین دوتا هستن، بقیه رو اصلا تایید نمیکنم و به شما هم توصیه میکنم که اصلا دنبالش نرید. خیلی فضا خطرناک شده، خیلی فضا غبارآلود شده و حتما یه چیزی هستش دیگه. دشمن که وقتی میاد شروع میکنه داستان سرایی کردن، میخواد یه چیزی کثیف و گلالود کنه، قطعا قبلا یک چیز زلال اونجا بود، یک آب مایه حیات اونجا بوده، یک آب زلالی بوده که الان اومده شروع کرده گلالود کردنش و به اصطلاح فضا رو غبارآلود کردن. خودتون دیگه حالا من مطمئن هستم که این موارد رو درک میکنید و نسبت بهشون حساس هستید. خب برنامه امشب خب ما گفتیم برنامه داریم، قول دادیم که آقا تجربه نزدیکی به مرگ لایو داشته باشیم و لایومون هم قول دادیم که جذاب باشه. خب حالا که واسه این که جذاب باشه بیایم چیکار کنیم؟ گفتیم که برای اینکه جذاب باشه من یه ایده‌ای زد به سرم. چه ایده‌ای؟ خب کانال ما کانال قدیمی هستش دیگه وارد 3مین ساله به اصطلاح مجموعه ما شدیم، فعالیتمون وارد 3مین سالش شده و ما خیلی تجربه گر داشتیم که دوستان تجربه هاشون رو ارسال کردن و بنا به دلایلی ما نتونستیم منتشرش کنیم. حالا یا به خاطر اینترنت بوده یا به خاطر اینکه خب از پارسال تا امسال که کلا درگیر جنگ بودیم کمتر تونستیم ضبط کنیم، یا اینکه می‌خواستیم به صورت لایو بگیریم، طرف کیفیت اینترنتش مطلوب نبوده. من چیکار کردم؟ اومدم
اون وایس هایی که به من ارسال کردن رو تجربه تایید شده، اونا که تایید شده هستن، وایس هایی که ارسال شده رو امشب میخوام براتون یه سریاشو پخش کنم، اورجینال. یعنی الان چند تا تجربه نزدیک به مرگ و چند تا تجربه ماورایی قراره امشب ببینید که اینها اورجینال هستند، درجه 1 هستند، خفن هستند و قطعا قرار ازشون بسیار بسیار لذت ببرید. خب قبل از اینکه شروع کنیم، هر یک تجربه که تموم شد یک استراحتی میدیم، یک دقیقه 2 دقیقه و بعد دوباره مجدد میریم سراغ تجربه بعدی. من امشب یه سورپرایز دیگه هم داشتم. من امشب آقا شاهین سپهری هم دعوت کرده بودم. شاهین رو بچه‌ها ویدیوشو فکر کنم دیدید دیگه، اونا که دیدن داخل کامنت بنویسن. همون شاهینی که کنار دریا داشت خودکشی میکرد و امیر رضا اومد و امیر رضا نجاتش داد و بعد فهمیدیم که امیر رضا حداقلش منجی شاهین بود، ناجی شاهین بود. قرار بود که به اصطلاح مهمان امشب ما باشه، حتی قبل از برنامه باش تماس گرفتم اما اینترنت با ما یاری نکرد، یعنی اینترنت با شاهین من یاری نکرد. شاهین عزیزم متاسفانه امشب نتونست برنامه ما شرکت کنه، ولی خب من قول پنجشنبه رو ازش گرفتم، پنجشنبه شب، پنجشنبه آخر وقت ما در خدمت شاهین هستیم و قرار شد شاهین ناگفته هاشو باز بیاد و برای ما به صورت لایو تعریف کنه و این خیلی خوبه دیگه. شاهین کنارمون باشه قشنگه، درسته؟ شاهین لایو کنارمون باشه قشنگه. بریم سراغ اولین تجربه. من اسماشون رو دیگه نمیگم، اسم تجربه گرها رو دیگه نمیگم و ما شروع میکنیم تجاربشون رو گوش دادن. اولین تجربه از آقایی از تهران و تجربه نزدیک به مرگ هستش، کاملا تجربه نزدیک به مرگ هستش و کوتاه هم هستش. بریم و گوش کنیم اولین تجربه نزدیک به مرگ امشب رو. عرض ادب. من سال 90 اعزام به خدمت بودم که یه درد شدید کلیه داشتم. سال بعدش یعنی سال 91 عمل کردم تنگی حالب که از ساعت 6 صبح رفتم اتاق عمل، 6:30 بیهوش شدم، ساعت 1:30 به هوش اومدم که این 7 ساعت به اندازه یه چشم به هم زدن گذشت. 28 روز بعدش باید میرفتم واسه یه شلنگ تو بدنم کار گذاشته بودن از کلیه تا مثانه که خون کثیف از راه مجاری ادراری خارج بشه اگر که خونریزی داخلی نشه. گفته بودم 28 روز بعد بیا، من حدوداً 37 روز بعد رفتم واسه اینکه بیهوش بشم و این شلنگو از مجاری ادراری خارج کنم. سند نبود. ساعت 12 بیهوش شدم. به هوش که اومدم ساعت 12:15 بود. تو اون 1 ربع کلی اتفاقات افتاد که من 1 سال یه جای دیگه بودم. علتش فکر کنم، من احتمال میدم علتش این باشه که سری اول من تنها رفتم، فرمی که دادم بابت دارو بیهوشی که میخواستن تزریق کنن، فرم داخلش نوشته سیگار میکشی یا نه. من زده بودم سیگار میکشم. سری دوم پدرم قرار بود بیاد بیمارستان که منو ببره شمال که ببریم خونمون. حالا من ترسیدم، گفتم حالا شاید اون برگر رو پدرم ببینه. من زدم سیگار نمیکشم. دکترها خیلی تاکید داشتن که اگر سیگار میکشی حتما بزن. من گفتم شاید پدرم ببینه، زدم سیگار نمیکشم. این احتمال میدم همچین یعنی تو دارو بیهوشی تاثیر داشت که من 1 سال خودمو یه جای دیگه دیدم، یه فضای خیلی خیلی قشنگ که عکسای سوئیسی که تو اینستا هست به گرد اون چیزی که من دیدم نمیرسه. روی یه تپه نشسته بودم، یه سبز پوش که همه جا همیشه کنارم بود
تو همه چیز راهنمایی میکرد سمت راستم بود. پدر بزرگم که سال 74 فوت شده بود سمت چپم بود. با فاصله حدوداً 100 متر حدوداً 100 متر با زاویه 90 درجه سمت راستم، یعنی شمال شرقم اونجایی که بودم یه برکه بود، بالاش آبشار بود، پرنده‌های زیادی توش بودن که غور رو یادمه. خیلی کسایی رو اونجا میشناختم که دنیا ندیده بودم. اصلا اونجا دنیا یادم نبود که مثلا من تو دنیا بودم همچین اتفاقی افتاده. اصلا هیچ چیزی از دنیا یادم نبود. خواهرم و عمم رو اونجا دیدم که در قید حیات هستن. بعدش یه حس مالکانه ای داشتم، انگار اونجا مال من بود، کل اونجا مال من بود، انگار قبلا اونجا بودم. و اینکه آخرش حالا خیلی اتفاق افتاد. من کف دستمو بو نکرده بودم که قرار یادم بره فرداش، وگرنه یادداشت میکردم یا صدامو موقع ضبط میکردم. فردا بعد یه مدت که اونجا بودم توی حالت یه فضای جنگل فرمی بودم، یه جای خیلی سرسبز که یه درخت خیلی تنومند با شاخه برگای خیلی زیاد بود. من و همون سبزپوش و پدر بزرگم زیر درخت نشسته بودیم صحبت میکردیم. من زاویه دیدم از همه جا بود، بالا پایین چپ راست، از همه جا خودم رو میدیدم اونجا. بیشتر تسلط دیدم از بالای درخت بود، یعنی چند متر بالاتر از درخت بود، ولی پایین رو که میدیدم شاخه برگ مانع دید من نبود. پایین رو خیلی راحت میدیدم، یعنی اصلا شاخه برگ جلوی دید من رو نمیگرفت. بعد اینطور نبود که مثلا به فرض مثلا شما چند متر بالاتر از یه درخت بلند باشید اون پایین رو بخواید ببینید واضح نبینید، ریز ببینید. نه، دید کامل داشتم، یعنی خیلی دید کاملی داشتم، نه از دور میدیدم نه مانعی بود، ولی اون بالا بودم که پایین رو میدیدم. کیفیت و رزولوشن تصویر فوق العاده بالا. من 4K دیدم، تلویزیون 4K دیدم، اصلا 4K در برابر اون کیفیت تصویری که من دیدم هیچه. شما وقتی که میخوابی یه چیز مبهم میبینی، وقتی بیدار میشی همه چیز واقعیه. این دنیا مثل خوابه که ما تو خوابیم، این دنیا یه چیز مبهمیه. وقتی انسان روح از بدنش جدا میشه بعدش به واقعیت پی میبره. روح که از بدن جدا میشه همه چیز رو میفهمه که چی حق بوده چی باطل، چی درست بوده چی غلط. 6 مورد من اونجا، یعنی ارتباط کلامی نبود، 6 مورد رو اونجا من فهمیدم. حالا یه مثال بزنم، مثل چت کردن. به فرض مثال من و شما چت میکنیم، حرف نمیزنیم ولی میفهمیم چی داریم میگیم. اونجا میگه همچین حالتی بود، نه اینکه چت کنن، مثل چطور میگم الهام میشد به طرف، یعنی روح میفهمید همیشه. من 6 مورد فهمیدم. اینطور نیست که فقط شیعه یا مسلمان ها وارد بهشت بشن بقیه جهنم بشن. مقصد همه انسان ها بهشته. موردی که بود مقصد همه انسان ها بهشت. 6 مورد: 1 شیعه، 2 نماز روزه، 3 حق الناس، 4 کمک به مردم، 5 حجاب، 6 بخشش. که بخشش، لذتی که تو بخشش بود تو هیچ چیزی نبود. من ازتون میخوام شما اگر میتونید، اگر واقعا اعتقاد دارید هدفتون به راه راست کشوندن مردم هست، یه پویش را بندازید بابت بخشش که همه همدیگر رو ببخشن. لذتی بالاتر از بخشش نیست. کسی که نتونه ببخشه جهنمیه. به هیچ عنوان خدا بنده خلق نکردی که انسانها رو بندازه جلوز ولز ما رو ببینه لذت ببره. جهنم رو خدا خالق جهنم نیست. جهنم، اون عذابی که مردم تو جهنم میکشن، خالق اون جهنم خود شخصه.
خود انسان هاست. خدا همه چیز رو میبخشه جز حق الناس، از حق بندهاش نمیگذره. و اکثر جهنم، کلا جهنم به خاطر حق الناس میشه گفت هست. و این چیزی که حالا من اونجا دستگیرم شد و خیلی از تجربه گرا تو برنامه زندگی پس زندگی اینا دیدم، بهشت و جهنم غیب نیست. شما الان اگر تو اینستا اینا تو یوتیوب هم دیدید شما که علم الان ثابت کرده که هر چقدر از زمین دورتر میشیم گذشته زمین رو میبینیم. یعنی فاصله زمین تا خورشید 8 دقیقه نوریه، یعنی 8 دقیقه نور طول میکشه به زمین برسه. یعنی اگر ما تو سطح خورشید باشیم به صورت آنی زمین رو ببینیم 8 دقیقه پیشش رو میبینیم. اگر 2500 سال نوری از زمین فاصله داشته باشیم 2500 سال پیش زمین رو میبینیم. اینو من نمیگم، اینو علم داره میگه، علم ثابت کرده. و اینکه حالا یه تجربه گر بود تو زندگی و از زندگی، طرف میگفت من وقتی که وارد تونل شدم داشتم میرفتم بالا، بمب اتم آمریکا که به هیروشیما زد و دیدم. همینطور به گذشته رفتم، وقایع مهم تاریخ رو دیدم، جنگ احد، واقعه عاشورا، جنگ احد، تا اینکه رسیدم به انسان‌های نخستین که با چوبی که تیز کرده بودن حیوونا رو شکار میکردن. و من به این چیزی که رسیدم، نه همچین چیزی تو روایات اومده و نه حالا این علمای دینی گفتن. من چیزی که دستگیرم شد، ما تو عالم ذر بودیم، همه انسان ها تو عالم ذر بودیم، خودمون جسممون رو انتخاب کردیم، خودمون خانواده و کشور همه چیز رو خودمون انتخاب کردیم. چون انسان به خدا اعتراض میکرد، تو عالم ذر به اندازه یک چشم به هم زدن به همه انسان ها گذشته. و شما حالا دیدید بعضی وقتا یه اتفاقاتی میفته، یه جایی هستید که انگار قبلا دیدید، این برمیگرده به عالم ذر که ما یک بار این زندگی رو انجام دادیم، یعنی این گذشته زندگی برامون که خودمون دوباره داریم تجربه میکنیم. چون انسان به خدا اعتراض میکنه، میگه ما یادمون نمیاد زندگی کرده باشیم، چرا ما رفتیم تو بهشت، چرا رفتیم جهنم. انسان به خدا اعتراض میکنه تو قیامت که ما چرا رفتیم جهنم، واسه همین خدا ما رو آورده تو زمین. و اینکه وقتی روح که از بدن جدا میشه، انسان همینطور به بالا میره، گفتم وقایع گذشته رو میبینه، به یه جایی میرسه که دیگه اصلا زمینی وجود نداره. الان جدیدترین سیاره‌ای که منظومه حالا کهکشانی که کشف کردن 10 میلیارد سال نوری با زمین فاصله داره. یعنی روح تا حدی میره بالا که میرسه به اون برزخ، به یه حالا کهکشانی، بهشت یا جهنم، که دیگه هیچ جوره دست انسان به اونجا نمیرسه. وگرنه این همه هستی، این همه میلیاردها کهکشان بی دلیل نیست اینکه به وجود آورده خدا. مورد دیگه این که اگه وقتی شخصی میمیره به هیچ عنوان اینطور نیست که شما به فرض مثال یکی بمیره یکی براش فاتحه بده که این طرف مثلا من بمیرم یکی برام فاتحه بده، من یه ثوابی ببرم، حالا اونجا الاف بشم تا سومم یه خیراتی بدن، تا 40م الاف شم، تا سالگردم هم الاف شم که یه چیزی بهم بده. شخصی که میمیره یعنی شاید به اندازه 1/100 ثانیه بعد مرگ کل دنیا براش تموم میشه، چون اونور زمان معنی نداره. ما تو بعد زمان هستیم، خارج از بعد جسم به هیچ عنوان زمان اصلا معنی نداره. ما تو زمان هستیم، اونور زمان معنی نداره. و اینکه شخصی که میمیره کلا دنیا رو نابود شده میبینه. و اینکه من خواهر و عمم رو اونجا دیدم، یه دلیلی هم همین میشه که وقتی انسان میمیره کلا دنیا رو نابود شده میبینه، یعنی هیچ چیزی دیگه، کلا کره زمین از بین رفته، همه انسان ها مردن. که روایت هم از پیامبر هستش که هر کسی که میمیره همون لحظه مرگش قیامتش برپا میشه. این روایت به نظریه من رو تایید میکنه. در خدمتتون هستم. خدا نگهدار. خب این
تجربه اول بودش. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. ما قرار بود با ایشون مصاحبه هم داشته باشیم به صورت آنلاین. اون زمان ما آنلاین مصاحبه رو ضبط می‌کردیم، اگه خاطرتون باشه حضوری نمی‌رفتیم و خب نشد، بنا به دلایلی نشد و ما نتونستیم به اصطلاح این مصاحبه رو ضبط کنیم. ولی خب دیگه قسمت شد که امشب به این صورت گوش بدیم و لذت ببریم. خودم برام خیلی لذت بخش بود وقتی امشب داشتم دوباره به قولی ریویوش میکردم، باز گوش میدادمش. تجربه بعدی از آقای رئیسی هستش. آقای رئیسی تا اونجایی که من خاطرمه متولد سال 81 هستند و تجربهشون تجربه نزدیک به مرگ نیست، یک واقعه ماورایی هستش که هیچ دلیل مادی براش وجود نداره. برای کار اشتباهی که داشتن انجام میدادن به اصطلاح گرفتارش شدن و تجربه به قولی تجربه منفی هستش. از این بابت من ازتون میخوام حتما تجربه دوم رو با دقت گوش بدید. کوتاه هم هستش، 7-8 دقیقه بیشتر نیست. حالا به خاطر کوتاه بودنش ما این تجربه رو ضبط نکردیم. ممنونم از خانم مریم بیده بابت $7 کانادا که لطف کردن. بچه ها اگر خارج از کشور هستید، بچه های داخل کشور نه، من میدونم وضعیت خوبی نیستش، ولی بچه های خارج از کشور کمک های کوچیک شما برای ما خیلی بزرگ محسوب میشه. ما نیاز داریم حقیقتش به کمک شما برای ادامه این مسیر. به هر حال ما 80 روز اینترنت نداشتیم بچه ها، 80 روز اینترنت نداشتیم و یه جوری بود که خب بازارها به هم ریخت و مراودات مالی آنچنان صورت نمی گرفت. به هر حال تو جنگ بودیم، دوره بعد از جنگ هم دوره پس ها جنگ بودش و مجدد تورم و وحشتناک و افسار گسیخته داشتیم به معنای واقعی کلمه. و حالا که اینترنت ها دوباره راه افتاده، بچه که خارج از کشور هستن لطفاً حمایت داشته باشید از ما. حالا با همین سوپر استیکر، با سوپر چت، یا حالا بچه که بعداً ویدیو رو میبینن با سوپر تانکس، اینا خیلی بهمون کمک میکنه. حالا بچه که داخل کشور هم هستن دوستان حمایت داشته باشن، من داخل دیسکریپشن شماره کارت رو گذاشتم. لطفاً تا آخر لایو بچه‌ها برسن دیگه، به داد ما برسن که ما برای ادامه مسیر به حمایتشون نیاز داریم. خب بریم سراغ تجربه دوم که یک تجربه ماورایی هستش از آقای رئیسی که هنگام دیدن برنامه زندگی پس از زندگی این تجربه براشون اتفاق میفته. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما جناب آقای باقرزاده بزرگوار. والا من نمیدونم این حرف من باور میکنید یا نه، ولی در واقع همه شاهدان موجودن و اسنادش هم هست. من سال 402 بود، سال 402 بود که در حین دیدن برنامه زندگی پس از زندگی برام یه تجربه به وجود اومد. داشتم از گوشی، از تلویزیون نه، داشتم از گوشی یه روز ظهر داشتم زندگی پس از زندگی رو میدیدم. البته بعد از خیلی قبلترش بگم، از خیلی قبلتر. من چند سال پشت کنکور بودم. من کنکورهای 99 400 401 402 و 403 رو در واقع شرکت کردم و 403 همون رشته‌ای که من پزشکی می‌خواستم، ولی خب هیچی نمی‌خوندم، یعنی خودم هیچی نمی‌خوندم و همه رو غیر مجاز می‌شدم. 403 هم حالا دیگه در واقع به زور خانواده و اینا که دیگه بس نمون تو خونه، مثلا 23 سالت شد، 24 سالت شد، من متولد سال 80 هستم، مثلا برو بیرون اینا. اومدم رشته حسابداری، ولی خب خیلی تو ذهنم هست که بعد که لیسانس خوندم دوباره کنکور بدم. من رشته پزشکی رو دوست داشتم. حالا بابام هم یه چند سالی یعنی 2 بار سکته مغزی کرده، 2 بار، و نیمه راست بدن شکار افتاده و خب تو خونه ما هر روز بحث بود. داداشام مامانم هی میومدن میگفتن پاشو یکم حرکت کن. بابام هم هی میخوابید، پا نمیشد. به یه وضعی شده بود خودمون به زور بالا تخت بلندش میکردیم، یعنی مثلا راه هم نمیرفت، حتی نمیچرخید. این دستش هم میخواست به چرخ، مثلا خوابیده بود مثلا به سمت راست میخواست به چسبه، هم میخواست به چرخه، هم در واقع باز صدا میکرد، یکی میومد کمکش میکرد بدنشو بچرخونه. اینجوری بود.
و من خیلی یه مدت زیادی همش با خدا در واقع بد حرف میزنم که خدایا تو نیستی، اگه هستی مثلا لامپ اتاق رو روشن میکردم میخوابیدم، بعد میگفتم که خدایا مثلا اگه هستی لامپ خاموش کن، بعد لامپ خاموش نمیشد میگفتم ها دیدی نیستی، مثلا از این جملات کفرآمیزی میگفتم خدایا منو بکش، تو رو خدا منو ببر، ده منو بکش دیگه، مثلا از این حرفا. عرض میشود خدمتتون که آره بعد یه مدتی که در واقع این کفر میگفتم، یه روز تو اتاق خوابیده بودم سر مبلم، داشتم با گوشی برنامه زندگی پس از زندگی میدیدم. تجربه‌گر آقای محمد علی درودی بودن، یعنی اگر همین الانم میخواید سرچ کنید تجربهشون رو ببینید. آقای محمد علی درودی بودن و ایشون داشتن میگفتن که من بابام جانباز، ایشون آقای محمد علی درودی تجربه‌گر زندگی پس از زندگی، داشتن میگفتن که من بابام جانباز اعصاب و روان بود، مثلا به اصطلاح عامیانه یعنی موجی بود و یهو عصبانی که میشد یا ناراحت که میشد مثلا خونه رو میریخت به هم، ما رو کتک میزد، مثلا مامانمون رو کتک میزد و اینا. بعد منم خیلی شاکی بودم. یه روز اومدم تو خونه وسط اتاق گرفتم خوابیدم، گفتم خدایا به حق حضرت محمد منو بکش، به حق حضرت علی منو بکش صلی الله علیه و سلم. همینجور اسم عمر گفتم تا به امام زمان که رسیدم، یهو دیدم یه موجود وحشتناکی جلوم ظاهر شد، از پاهم گرفت منو کشید بیرون. منم گفتم الکی میگه، منم بدبختم، بذار منم قسم بدم. مثلا همینجور که داشتم با تو گوشی دستم بود میدیدم همینجور که گوشی دستم بود میدیدم. اینو برای آقای موزونم کامنت گذاشتم، ولی هنوز تو سایت آقای موزون ثبتش نکردم حقیقتش، ولی گفتم قبلش به شما بگم، با 2 سال تأخیر دارم میگم خدمتتون. منم همینجوری که گوشی دستم بود گفتم تو میخواستم خدا رو به چرده مسموم قسم بدم که خدای منو بکش. تو ذهنم که فقط از پیامبر شروع شد، هنوز به زبون نیاورده بودم تو ذهنم از پیامبر شروع شد که مثلا خدای به حق حضرت محمد منو بکش. یهو چش سمت چپم، دقیقاً چش سمت چپم یهو محکم بسته شد، محکم یعنی کامل حس کردم حلقه سمت چپم کلا کج شده، داره کنده میشه میفته بیرون، یعنی کامل انگار از خود این قسمت فرو رفتگی چشمم اومد بیرون و چشم محکم بسته شد. حس کردم کامل یه قدریش از خود حلقه چشم اومده بیرون و محکم بسته شد، نگار ابروهامم رفته بود تو، دیدم نمیتونم باز کنم. یهو گوشیو پرت کردم دویدم تو، گفتم وای مامان من کور شدم. با دستم با 2 تا انگشتام چشمو وا کردم، تا چشمو وا کردم مامانم یه جیغی کشید، گفتش که هیچی انگار تو چشت نبود، چشت خالی شده بود، چشمت خالی شده بود. بعد دیگه کامل چشم بسته شده بود، نمیتونستم بازش کنم. رفتم تو حیاط، مامانم هم رفت داداش بزرگم رو صدا کنه که سری منو ببرن دکتر. رفتم تو حیاط، حس کردم الان هر لحظه است که مثلا یه موجود وحشتناکی ببینم بیاد منو قبض روح کنه و فلان و اینا. عرض میشم خدمت شریف شما که من سال 401 پارسالش انگار رفته بودم کربلا و اونجا دیدم که خیلی برای حضرت عباس علیه السلام احترام قائلن، مثلا میان حاجاتشون رو میگیرن، امام عباس میگن. مثلا امام عباس شنیده بودم، منم دستم اومدم تو حیاط، تو دستم بردم بالا، گفتم خدایا به حق امام عباس منو نجات بده، غلط کردم مثلا ببخشید اینا. دیگه سوار ماشین شدم، داشتیم میرفتیم تا جا درمونگاه، دیگه نزدیکای درمونگاه که رسیدیم من چشم واز شد، تقریبا 12-13 دقیقه چشم چپم کور بود کلا. یهو چشم باز شد. بعد رفتیم جای دکتر، گفتم آقای دکتر یهو چشم بسته شد و اینا. دکتری که معاینه کرد گفتش که مخاط از تو مغز ریخته شده تو چشت. بعد گفتم دلیلش چیه؟ حرف اینجاش خیلی عجیبه، یعنی هنوز خیلی خودم تعجب کردم. گفت پسرم اینقدر دنبال دلایل مادی نباش. دکتر هیچی هم براش نگفته بودم که من اینجوری شدم همچی آرزویی. گفت پسرم همه چی دلایل مادی نداره، انسان 3 تا بعد داره، روح، جسم، روان. شاید این بعدش در واقع از طریق این چشت بسته شد از طریق بعد روح یا روانت بوده، شاید دلیل مادی دلیل جسمی نداره که بگیم به این دلیل مادی چشت اینجوری بسته شد. دلیل احتمال زیاد دلیل روحی و اینا، هیچی هم بهش نگفته بودم. اونجا خودم خیلی در واقع کپ کردم به قول معروف و خیلی لحظات سخت و خیلی چشم درد بری بود، اصلا حلقه کامل کج شده بود و منم رفتم تحقیق کردم و فهمیدم که مثلا هنگام کار با گوشی یه دختری توی چین در واقع
چشش چیز شده بود، چشش کور شده بود که اونم 2 حلقه سالم بود، نمیدید چشش. یعنی حلقه مثلا عدد 2 رو جلو چشش نشون میدادی، نمیدید که الان تو 2 رو داری نشون میدی یا 3 رو یا 4 رو داری نشون میدی، اینو نمیدید، ولی حلقش سالم بود. من حلقم کلا کج کامل گزگز میکرد، آقای باقرزاده گزگز میکرد و خیلی درد وحشتناکی داشت. و بعد 12-13 دقیقه برگشت سر جاش، انگاری که حلقه کامل کج شده بود، برگشت سر جاش. وقتی هم که دادم بالا حس میکنم با این مخاطی که به گفت ابرو هم نداشتیم، اونم گفت انگار ابروت هم رفته بود تو چشت، با چشم انگار اومده بود چسبیده بود به بالا و منم تو چشم خالی دیده بود و اون رگای عصبی رو فقط دیده بود. دیگه گفتم قبل اینکه با اینکه سال 404 فکر میکنم آخرای 401 بود یا 402 بود، یا نمیدونم دقیق تاریخش رو نمیدونم، والا 402 بود که یه اتفاق برام افتاد دیگه. با میخواستم ثبتش کنم توی کامنت گذاشتم برای آقای موزون، ولی خب حالا به دلایلی گفتم شاید به دردشون نمیخوره، شاید دنبال افرادی ان که از بدن جدا شدن. من جدا نشدم، من تا همین حد پیش رفتم دیگه. گفتم به شما بگم موفق باشید، ببخشید زیاد حرف زدم، خدا نگهدار شما. خب این تجربه دوم بودش. خب خودتون دید چون تجربه نزدیک به مرگ نبود و صرفا یک تجربه ماورایی بودش، ما در اون زمان این تجربه رو به اصطلاح منتشرش نکردیم. باز قسمت شما بود که امشب این تجربه رو گوش بدید، بشنوید، درکش کنید و تجربه جالبی بود، نه؟ یعنی همین که فکر کرده بود که خداوندا من در این لحظه میخوام جونم رو تسلیم کنم، یعنی به نوعی خودکشی محسوب میشد. فقط بهش فکر کرده بود و متاسفانه اتفاق تلخ براشون افتاده بود که خب باعث تغییر ایشون شد. تجربه جالبی بوده از آقای رئیسی و امیدوارم هر جا هستن شاد باشن، در کنار خانواده‌شون باشن و امیدوارم که مشکلاتشون هم حل شده باشه. خب قبل از اینکه بریم سراغ تجربه بعدی، بچه ها لایک و کامنتتون بسیار پایینه، یعنی خب محو تجربه شدید لایک و کامنت نمیذارید دیگه، بذارید دیگه لایک و کامنت رو بذارید. حالا بچه که خارج کشورم هستن لطفاً حمایت داشته باشن، مثل خانم مریم بیده که مثل همیشه حمایت داشتن از ما. بچه های خارج از کشور لطفاً حمایت داشته باشید. با انرژی بریم سراغ تجربه بعدی. تجربه بعدی هم بچه ها تجربه جالبیه، من خودم دوستش دارم، از آقای آبدال و اگه اسمشون رو درست خاطرم مونده باشه آبدال دیگه، یا عبدال یا آبدال، حالا دقیقش رو عبدال نمیتونه باشه چون با عین نوشته نشده، آبدال باشه. بریم گوش بدیم تجربه های عبدال رو. بچه ها لایک و کامنتتون کمه زیادش کنید و بریم سراغ تجربه سوم امشب. آقای باقرزاده سلام. آقا شما فرمایش کرده بودید که وایس بفرستم برای اتفاقایی که افتاد. آقا من سال 1369 مورد اولش 1369 رفتم خدمت سربازی با پسر خواهرم و چند تا از بچه محلهای دیگه بودیم. آموزشیمون که اصفهان بود و بعد از آموزشی اواخر بهمن یا اوایل اسفند بود ما رو فرستادن شهرک دارخوین اهواز. آموزشی که تموم شد فرستادن اونجا و اونجا هم شهرک دارخوین تقسیم شدیم. من افتادم اردوگاه عرب گردان امام حسین، پسر خواهرم افتاد اردوگاه عرب گردان امیرالمومنین و یه چند تا از دوستای دیگه که خب پخش شدن هر کدوم یه جایی تو ادوات و این برابر. حدوداً 10-15 روزی که اونجا بودیم گردان امیرالمومنین که پسر خواهرم توش بود
اومدن مرخصی داده بودن به بقیه گورهان. پسر خواهر منم که چون 15 روز دور رفته اونجا، دوره مجددا مرخصی بهش دادن و اومد اصفهان. وقتی که من حساب میکردم روزی که برمیگرده چه روزی میشه که برم تو گردان امیرالمومنین و یه خبری بگیرم از اصفهان که ببینیم چه خبر بوده و این حرف. خب روزی که میخواست بیاد، حالا دیگه روزشو یادم نیست چه روزی بود، ولی حساب کرده بودم اون موقع. من از فرماندهی تو گردان امام حسین اجازه گرفتم و رفتم که برم پسر خاله‌مو ببینم. از خاکریز که رفتم بالا، حالا تقریبا ساعت 10 و 11 صبح بود. حالا این دیروز مثلا پسر خالم اومده بوده، من فرداش رفتم برم دیدنش. اونا داشتن می اومدن، اونام دیدن من. حالا یه خبری داشتن از اصفهان اومده بودن یه سر بزنن. از خاکریز که رفتم بالا که از گردان بیام بیرون، بالا خاکریز دیدم فاصله مثلا 70 80 60 70 متری 80 متری پسر خالم داره با یه نفر دیگه میاد به سمت گردان امام حسین که ما بودیم. من از خاکریز رفتم پایین. به محضی که از خاکریز رفتم پایین دیدم یه نفر بود که حالا چهرهشو حدوداً 40-45 ساله اینطورا میخورد. آدم مشخص بود، خیلی خیلی حس و انرژی خیلی خوبی داشت و شروع کرد با هم صحبت کردن. حالا یادم نی اولش از کجا شروع کرد، چیا گفت، چون بعد از اون مقدمه‌ام که تموم شد بلا فاصله اصلا ذهنم خیلی چیزا پاک شد. بعد دیدم یه نفر بود و حدوداً 40-45 ساله، یه آقایو شروع کرد با هم صحبت کردن و همینطور که داشت میگفت یه چند تا حالا چیزای دیگه هم گفت که خیلیشو یادم نیست، ولی یکی از موضوعاش که خیلی تو زندگیم همیشه روش فکر میکردم و اتفاق افتاد که خیلی همیشه گفتم کاش گوش کرده بودم، چطور متوجه نبودم. گفت که سربازیت که تموم میشه، از خدمت سربازی که میری، این کارو فلان کارو انجام نده. یه کاری پیشنهاد داد که انجام نده. در حینی که داشت ایشون صحبت میکرد که فکر میکنم خودم نمیدونم، حالا چون تو کانال شما بیشتر راجع به ظهور و امام زمان و این چیزا بود، من 2 مورد که راجع به امام زمان هست با شما در میون میذارم. فکر میکنم امام زمان بود. بعد من نگاه میکردم، حالا هم حرفاشو گوش میکردم، چون جایی که من وایساده بودم سمت راست من وایساده بود. روبرومم که داشتن پسر خالم و با او دوستم می اومدن. حالا هم چشمم به اونا بود که دارن نزدیک میشن، از مرخصی اومده، ولی اونا قدم ور می داشتن حرکت میکردن می اومدن، ولی من تعجب میکردم تین حالا 2 دقیقه چقدر زمان شد که ایشون داشت با من حرف میزد، ای آقای بزرگوار، اینا به من نزدیک نمیشدن و خودش اصلا با اینکه صورتش به من بود حرف میزد متوجه شد و به من گفت که اونا نزدیک نمیشن، اونا به دید تو دارن میان جلو ولی به تو نمیرسن. اونا انگار زمان متوقف شده بود، اونا وایساده بودن، مثلا حرکت میکردن ولی نمیمدن جلو. بعد به من گفت که سفارش کرد که سربازیت که تموم شد یه همچی کاری انجام نده. من بهش گفتم که اونو که مجتبی، حالا همون پسر خالم که داشت قرار بود بیاد پیش من ولی حرکت میکرد نزدیک نمیشد، اسمش مجتبی. گفتم اون کاری که مجتبی میخواد انجام بده. گفت که اونو مادرش اجازه نمیده و رفت شروع کرد دور شدن. و یه چیز دیگه که به من گفت، داشت دور میشد، گفت که یه نفر پشت سر من، یه کسی اسم میاد، به یه اسمی صدا کرد، یه چیزی گفت که حالا میگم خیلی این زمان برده و خیلی ذهنم پاک شده. گفت که یه کسی است که الان نزدیک میشه، حرفشو گوش نکن. آقای باقرزاده رفتن، ایشون یه دفعه رفتن، دیدم پسر خواهرم اینا دارن نزدیک میشن. به محضی که ایشون رفت اونا دارن شروع کردن نزدیک شدن. یه نفر پشت سرش رسید، بلا فاصله به محضی که ای چند قدم رفت گفت یه نفر الان میاد. من همزمان هم پسر خواهرمو شروع کردم نگاه کردم، چون گفت پشت سر من یه نفر میاد، اینور رو نگاه میکردم دیگه، حواسم به اونور نبود که اون آقا داره دور میشه، ولی اینور رو نگاه کردم. یه لحظه دیدم که یه نفر اومد. این نمیتونست خودش، اون چهره واقعیشو نمیتونست نگه داره برای چند دقیقه. خیلی هم عجله داشت که برسد به اون آقا، اونو گمش نکنه. مشخص بود. به من گفت که حرفایی که به قشنگ این جمله رو یادم، گفت حرفایی که بهت زد هیچ کدومو گوش نکن،
و داشت میگفت که این اتفاقا نمیفته، الکی گفت. حالا این تا این حرفو به من زد، من هم نگاه میکردم اون آقایی که زودتر رفته کجا رفته که اصلا دیگه غیب شده بود، من ندیده بودمش. ایشون هم که داشت میگفت با عجله داشت میگفت و میرفت و من کسای دیگه رو ندیدم، ولی ایشون حواله منو داد سر یه اشخاصی دیگه. من متوجه میشدم که فهمیدم که به یه کسایی میگفت، حالا حواله منو میداد که حالا چی کار بکنم، چه اتفاقایی بیفته که اتفاقای خوبی تو زندگیم نیفتاد طبق چیزی که اون قبلی گفته بود. خب دیگه پسر خالم اینا خیلی نزدیک شده بودن، ایشونم غیب شد من ندیدمش، به محضی که حالا من اون حالت بچگی خودم رو داشتم، چون شناسنامه نزدیک به 2 سال از سنم بزرگتر بود و زود رفته بودم سربازی و خلاصه آخرش اون حالت بچگی داشتم، حالا شاید ربطی به شناسنامه نداشته باشه. پسر خالم که اومد بعد از احوال پرسی نکردم که حالا پیش اون یه غریبم هست دوستمونه پیش اون نپرسم، چون اون چیزی که به من سفارش کرد مربوط به خانوادگی این چیزا میشد. از پسر خالم بلا فاصله بعد از احوال پرسی گفتم که شما یه همچی کاری میخوای انجام بدی؟ و پسر خالم با او دوستم شروع کردن خندیدن و پسر خالم گفت که چه وقتی این حرفاست، الان که وقتی این حرفا نیست که. بعد تا خندیدن به این حرفو زدم، گفتم شما این آقایی که الان با من حرف میزد دیدیدش؟ دوباره اونا شروع کردن خندیدن که تو چت شده، مثلا توهم زدی، کسی حرف نمیزد با تو از خاکریز اومدی پایین یه خورده اینجا وایسادی، ما داشتیم نزدیکت میشدیم. اصلا اونا ندیده بودن هیچی و متوجه نشده بودن و دقیقاً اون چیزایی که به من سفارش کرده بود اتفاق نیفتاد، برعکس اتفاق افتاد. ایشون فکر میکنم حجت ابن حسن بود، داشت به من میگفت که آینده اگر این کار انجام بدی روزگار خیلی سختی برات رقم میخوره و این اتفاقا متاسفانه برام افتاد. دوست داشتم که این تجربه رو تو کانال بذارید، یه نفرم که اعتقاد و ایمانش برگرده همون کفایت میکنه. یه موردش این بود که به بیداری بوده دیدم و فکر میکنم وایس طولانی میشه، مورد بعدی ها مجددا وایس میفرستم. آقای باقرزاده، مورد دوم که خواب دیدم و به وقوع پیوست اتفاق افتاد، تمام اون چیزایی که گفته بود و پیش اومده بود برام. خواب دیدم 9 سال بعد از اتفاقی که اول تو بیداری بود برام، سال 1378 بود، حالا ماهش رو یادم نیست کی بود، که سال 1378 بود. خواب دیدم که یک شب یک کارخونه‌ای تو شهرک صنعتی محمودآباد اصفهان، رفتم دم یک کارخونه‌ای و وارد اون کارخونه شدم. یه آقای رو صندلی نشسته بود، خیلی چهره زیبا، خیلی متشخص، بازم به همون 40-45 سال میخورد، ریشا جوگندمی، سیاه و سفید جوگندمی، یه پریشی داشت و موهاش هم تقریبا نسبتا نمیشد کوتاه نه بلند، ولی چهره خیلی نورانی و خوبی داشت. یه کیسه کوچیک، یه کیسه کم، حالا یه کیسه چیایی که سابق مثلا قدیم پول داخلش می‌ریختن، یه کیسه کوچیک بود که متوجه شدم، بهم نگفت داخلش چقدره ولی میدونستم داخلش پوله. یه کیسه کوچیک پول بهم داد و میدونستم یه کیسه دیگه هم دستش بود که پول کمتر توش بود، اونم به نیت یعنی قرار بود بده به پسر عموم. و یه قرآن که قرآن قشنگ یادم جلدش سفید بود و یه قرآن بهم داد. بعد بهش گفتم که میدونستم داخل اون کیسه پوله، به هم گفت قرآن میتونی بخونی؟ گفتم چند تا سوره قرآن رو حفظم و یه خنده خیلی، لبخند خیلی کوچیکی زد، چون من واقعا اون موقع که قرآن رو گفتم حفظم چند تا سوره کوچیک رو حفظ بودم. یه خنده خیلی، یه لبخندی بهم زد و خنده کرد و قرآن رو بهم داد و کیسه پولم داد. کیسه پولو که بهم داد با قرآن بهش گفتم که انگار فقط پول همین فقط، چون اون موقع واقعا وضعیت مالیم خیلی بد بود، خیلی خراب بود، داغون بودم، نه خونه‌ای نه ماشینی نه هیچی، خیلی تو مضیقه بودم و اذیت بودم. گفت که این برکت روشه. خب این پول و قرآن رو گرفتم و میدونستم یه کیسه پول دیگه هم بود.
اونم میدونستم که اصلا کسی بهم نگو، ولی میدونستم این برای پسرمونه. پسرم من باز وضعیتش مالیش مثل خودم بود. اومدم اینا رو گرفتم از کارخونه، اومدم بیرون خیابون، اومدم تو خیابون اصلی. از به محضی که اومدم تو خیابون اصلی در کارخونه باز بود، من اومدم بیرون. وقتی که اومدم بیرون دیدم یه صدایی که خیلی صدا قشنگیه.